Oggi in Italia si festeggia Ferragosto. امروز تو ایتالیا یه جشن خیلی مهم برگزار میشه که اسمش فرراگوستوه. این جشن قدمتش خیلی زیاده و برمیگرده به دوران امپراتور آگوستوس توی روم باستان. اون زمان بعد از فصل برداشت محصول و کار سخت کشاورزا یه دوره استراحت و جشن در نظر می گرفتن به اسم فریا آگوستی، یعنی تعطیلات آگوستوس. بعدها به علت اینکه کلیسای کاتولیک روز 15 آگوست رو روز عروج مریم مقدس هم میدونست، این روز تبدیل شد به یک روز هم مذهبی هم تفریحی. توی این روز همه جا تعطیله، همه یا کنار دریا هستن یا تو کوهستان یا با دوستانشون. خلاصه که فرراگوستو برای ایتالیایی ها یعنی آفتاب، آرامش و غذای خوشمزه. شما اگه تو ایتالیا بودید امروز چطور میگذروندید؟